کار خوبی نکردی شهلا. کار خوبی نکردی. مگه من چی کار کردم؟ من به این چیزا کاری نداشتم تا اینکه تو کوکم کردی. تو خودت تصمیمتو گرفته بودی، بعد داری میندازی گردن من؟ آخه اومدی مثل مادر سنتی به هم گفتی که دسته پسره رو گرفته و آورده. تو منو تبدیل به یه پدر سنتی کردی شهلا. منم به جای اینکه برم عشقمو بغل کنم به فکر آبروم افتادم. چی؟ مگه بهش چی گفتی؟ هیچی. هیچی؟ آره هیچی. برو شهلا، برو با اون لحن سنتیت بهش بگو فکر اون پسره رو از سرش بیرون کنه. برو. بابا چی شدی؟ منو ببخش دخترکم. منو ببخش. من زدم زیر قولم. شرمندم. جمال پدرم قهرمانمو نابود کرد. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.